امروز قراره جنایت یک بلاگر ایرانی رو بشنوید که توی لایو اینستاگرامش دست به قتل 4 نفر از اعضای خانواده‌اش میزنه. کجای دنیا زندگی میکنید؟ استان مرکزی عراق. کجای عراقی علی آقا؟ ما میلاجرد. همدان میلاجرد داره، عراق هم داره. تا عراق ما 110 کیلومتر فاصله داریم، تا همدان 70 کیلومتر فاصله داریم. اون وقت میلاجرد 2 تا داریم، یکیش مال همدانه، یکیش مال استان مرکزی که ماییم. ساز محلی میزنم از این سازه. چی میزنی؟ ساز محلی. چه بامزه. آها میزنم. یکم بزن ببینیم صداش چطوریه؟ چشم فعلا میزنم دیگه. این تو آقل ندارم اینجا. خب میچرخ آجا جفتتونم دارید میچرخید که. بلاگری شغلیه که توی 10 سال اخیر توی ایران بین مردم هم پذیرفته شده هم جا افتاده. اما متاسفانه قبل از اینکه مردم درک درستی از تولید محتوای درست و مفید داشته باشن، صرفا به خاطر اینکه ازش کسب درآمد کنن میرن سمت بلاگر شدن. اگر اولین بار من رو میبینی ممنون میشم اول ویدیو رو لایک کنی، بعد سابسکرایب کنی و در نهایت زنگوله رو بزنی تا هر وقت ویدیو گذاشتم با خبر شی و تا آخر ویدیو کنار من بمون. بریم به استان مرکزی شهرستان ساروق روستای جیریا. سال 1402 جمعه 1 دی ماه. مرضیه 37 سالشه و به تازگی از همسر سابقش جدا شده و از این ازدواج ناموفق یک پسر 8 ساله داره. بعد از جداییش حضانت پسر 8 سالش رو به عهده میگیره و با هم دیگه زندگی میکردن. اما توی یک روستای کوچیک اطرافیان، فامیل، دوست و آشنا اجازه نمیدن که یک خانوم بیوه یا مطلقه بمونه و سریع به فکر این میافتن که اون خانوم رو با وجود اینکه یک بچه داره به ازدواج مجدد ترغیبش کنن. متاسفانه اطرافیان مرضیه هم دقیقاً همین خواب رو براش دیدن و دنبال اینن که براش همسری جدید پیدا کنن تا هم مرد بالا سرش باشه، هم یک سقف مستقلی در اختیارش بذاره. اما مرضیه اصلاً قصد ازدواج مجدد نداشت و ترجیح میداد با پسرش دوتایی زندگی کنن. متاسفانه اطرافیان مرضیه هم همین خواب رو براش دیدن و مدام بهش میگن تو هنوز جوونی، هنوز میتونی زندگی کنی، باید تشکیل خانواده بدی. این پسر یه پدر بالا سرش میخواد، خودت یه سقف مستقل از خانوادت باید بالا سرت باشه، پس باید ازدواج کنی. متاسفانه مرضیه چون منبع درآمدی نداشت تا ابد هم نمیتونست توی خونه پدریش زندگی کنه و نیاز داشت که یک سقف مستقل از خانواده‌اش بالای سر خودش و پسرش باشه. فشارهای مالی که روی مرضیه بود باعث شده بود که به این موضوع فکر کنه، نه صرفاً به خاطر تشکیل خانواده بلکه به خاطر اینکه مردی رو پیدا کنه که هزینه‌های خودش و فرزندش رو تقبل کنه، یه جورایی سرپرستی کنه این خانواده رو و در نهایت به خاطر وضعیت بد مالیش به ازدواج مجدد تن میده. اقوام یکی از همسایه‌های مرضیه مرد 60 ساله‌ای رو بهش معرفی میکنه به اسم علی خان. علی خان قبل از مرضیه 4 بار ازدواج کرده و از این ازدواج‌ها 3 فرزند داره. اما بچه‌هاش سر خونه زندگی خودشونن و به زندگی پدرشون کاری ندارن. در واقع علی خان الان یک مرد مجرده که وضعیت مالی معمولی داره. کفاف یک زندگی معمولی رو میده. شغل خودش رو داره، خونه خودش رو داره و یک ماشین داره. یک وانت داشت که با این وانت روزها کار میکرد. در واقع تجهیزات ساختمونی رو به کسایی که داشتن ساختمون سازی میکردن اجاره میداد و بعد از اینکه کارش تموم میشد عصر بعد از ظهر میرفت سراغ شغل دومش، نوازندگی نی. در واقع مردم بهش میگفتن مطرب، یه جورایی مجلس گرم کن بود. برای عروسی‌ها و تولداشون دعوتش میکردن تا بیاد مجلس رو دست بگیره و نوازندگی کنه. درآمد قابل توجهی هم از این راه کسب میکرد. برای مرضیه همین کافی بود چون یک سقف مستقل بالای سرشون بود و از طرفی درآمد علی خان کفاف یک زندگی معمولی رو میداد. بالاخره مرضیه به این ازدواج تن میده و با علی خان ازدواج میکنه. بعد از گذشت 1 ماه از ازدواجشون
مرضیه باردار میشه. توی این اوضاع علی خان فعالیتش رو توی اینستاگرام هم شروع کرده. در واقع از اجراهایی که توی مراسم‌های مختلف داشت فیلم و ویدیو میگرفت و توی اینستاگرام پست میکرد و خیلی جالبه که مخاطب‌های زیادی رو جذب میکرد. یعنی هر روز تعداد فالوورهاش بالا میرفت و ویدیوهایی که میذاشت بازدید خیلی بالایی میگرفت. رشد اکانت اینستاگرامش و بازدیدهای بالاش باعث شده بود که نسبت به محبوبیت و شهرت علاقه خاصی پیدا کنه و مدام ویدیو میذاشت، لایو میذاشت با آدم‌های مختلف. دقیقاً توی همون دوره‌ای که یه سری نمیشه گفت شاخه‌های مجازی، یه سری بلاگرهایی که توی اینستاگرام با هم لایو مشترک میذاشتن، مردم رو توی لایو بالا می آوردن و ازشون میپرسیدن هنرت چیه؟ چه کاری بلدی بکنی؟ یکی میرقصید، یکی ساز میزد، یکی آواز میخوند و علی خان هم جزو همون دسته بود که توی لایو های افراد معروف بالا آورده میشد و هنرنمایی میکرد و از طرفی جذب زیادی فالوور داشت. آقای علی خان درسته. اگه موقعیت داری برامون بزنی، اگه نداری که صحبت میکنی. علی خان فقط از ساز زدنش لایو نمیذاشت، بلکه راغب شده بود از زندگی شخصیش هم برای فالووراش تعریف کنه و زندگیش رو جوری تعریف میکرد که مخاطبش درگیر این زندگی شده بود. یعنی انقدر که براشون جذاب بود بدونن امروز توی زندگی علی خان چه اتفاقی افتاده، ساز زدنه دیگه جذابیت قبل رو نداشت. رابطه دوستانه با مخاطبینش داشت و از زندگیش صحبت میکرد، مخصوصاً از مشکلات زندگیش. از طرف دیگه توی پیجش تبلیغات هم انجام میداد و از اون تبلیغات هم کسب درآمد میکرد و خیلی از مخاطبینش بهش درخواست میدادن که باهاشون لایو مشترک بذاره. نه تنها با هموطنهاش لایو میذاشت، بلکه توی لایو های افراد مختلف از کشورهای مختلف هم میرفت و هنرنمایی میکرد، با اینکه اصلا نمیتونست باهاشون ارتباط برقرار کنه. یعنی نحوه ارتباط برقرار کردنشون زبان اشاره بود. سلام کرده سلام. چی میخوری؟ نیم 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 نیم. الان ساز میزنم شما اونجا رقص کردن. باش. وقتی در مورد مشکلات زندگیش صحبت میکرد جوری وانمود میکرد که انگار روزگار با این مرد سر ناسازگاری داشته و خودش اصلاً مقصر نبوده تو این اتفاقاتی که توی زندگیش رخ داده. یه آدم کامل و پرفکته. به قدری احساس صمیمیت میکرد که برای فالوورهاش تعریف کرده بود که زن 37 سالم با اینکه بار داره میخواد منو ول کنه بره. یه کوچولو این مرد شکاک هم بود، به خاطر اینکه همسرش نصف سن خودش رو داشت و مدام توی ذهنش فکر میکرد شاید این زن به من خیانت کنه، شاید هنوز به شوهر سابقش فکر کنه یا باهاش در ارتباط باشه. مشکل اصلی رابطه این دو نفر ترس از خیانت کردن به همدیگه نبود، بلکه به خاطر اینکه مرضیه پلتفرمی رو در اختیار نداشت مثل اینستاگرام که بیاد جواب حرفهای علی خان رو بده. خیلی مورد قضاوت قرار می گرفت و مردم یک طرفه به قضیه نگاه می کردن. مشکل اصلی زندگی خود علی خان بود، به خاطر اینکه روزها سر کار میرفت و بعد از اینکه کارش تموم میشد زن باردارش رو توی خونه تنها میذاشت و میرفت به مراسم‌های بعد از ظهر و شبش برسه. آخر شبها هم که به خونه برمیگشت دست خالی نمی اومد، بلکه چند تا از دوستها و پامنقلی‌هاش رو با خودش به خونه می آورد و تازه میشستن پای عرق و منقل و ساز زدن. این دوره همی تا نزدیک‌های صبح طول میکشید و بعدش علی خان لایو میذاشت و توی لایو نوازندگی میکرد. طبیعیه که مرضیه از صدای سر و صدا و شوخی‌های شبونه این مردها که توی خونش هستن هم بترسه و هم بیخواب شه، چون بارداره و یه مقدار شب خوابیدن براش سخت بوده چون توی ماه‌های آخر بارداریش بوده. به نظر شما توی این وضعیت میشه خوابید؟ هر وقت به این سر و صداها اعتراض میکرد با پرخاش علی خان روبرو میشد و در نهایت یک دعوای بزرگ شکل میگرفت که مرضیه ناچار بود
خونه رو ترک کنه و برای اینکه حداقل شبها بتونه بخوابه و استراحت کنه دست بچه‌شو بگیره بره خونه پدرش. این بار 3 هفته میگذشت و این بیشترین تایمی بود که مرضیه قهر کرده بود و به خونه پدرش رفته بود. اما علی خان به جای اینکه از همسرش دلجویی کنه و تلاش کنه برش گردونه، به این روال عادت کرده و داره عشق و حال میکنه. بعضی اوقات هم که تلاش میکرد همسرش رو برگردونه هیچ چیزی رو تغییر نمیداد. همچنان دوره همیهای شبونش برپا بود، اخلاقش رو تغییر نمیداد و باز هم موقع اعتراض کردن مرضیه بهش پرخاش میکرد. و جالبه که از عشق و حالش کم نمیکرد و بیشتر با زنهای مختلف که اکثرشون هم اینفلوئنسر و بلاگر بودن لایو میذاشت. شما خیلی ممنون، متشکرم که آوردی بالا. حال شما خوب ان شاء الله، سلامتی. آره خیلی وقتی لایو نمیذاشتی، درسته؟ آها منم نبودم، همون تازه 2-3 روزه دارم لایو میذارم. دارم سازمو باید آماده کنم که بیام بزنم. سازت آماده کن دیگه. ما منتظر سازتیم. خواهش میکنم، متشکرم. باید برم پایین اون قمش ممش آماده کنم. چشم. و اصلا براش مهم نبود که فامیل و دوست و آشنا پیجش رو دارن و لایف هاش رو میبینن و ممکنه پشت سرش توی یه محیط کوچیکی مثل یک روستا چه حرفا و چه شایعاتی در بیاد. اینترنت ضعیف کنده میگیرم از این زمان فلانزه هسته. صدا میاد. صدا جالبتر از همه اینه که توی لایواش زنها رو مسخره میکرد. مثلا موقعی که با یه نفر لایو میرفت میگفت این زنا چرا این شکلین، تا بهشون یه حرفی میزنی سریع قهر میکنن میدوئن میرن خونه باباشون. 28 آذر ماه آخرین ویدیوش رو توی اینستاگرام آپلود میکنه و توی اون ویدیو به فالوورهاش میگه که زن من از من شکایت کرده، خونه رو ترک کرده. همچنین ادعا میکنه زنم هر چیزی که داره میگه همش شایعه است، همش دروغه. زنم به همه گفته وسایل خونه رو من شکوندم، کو اینها نگاه کنین، هیچ وسیله‌ای نشکسته. حتما ویدیو رو ببینید. دوستان عزیز میگفتن که علی خان زده کموت مدومی شکسته ایران، همش سالم، همش دروغ بود، تهمت بود، همه چیز اسمینی بچه را گرفتم ولی همش دروغ بود. اینا همش بهانه است. نمیدونم چی کار کردم که این بلا را به سرم آوردن. هر جورلی اینم خونمونه، این شکسته. اولا قشنگی مورینگ سنا میگفتن همه چی رو زد داغون کرد. ببین چیزی اینجا شکسته. در واقع با انتشار این فیلم سعی کرده بود که برای مخاطبینش رفع سوء تفاهم کنه، ولی حقیقتاً باید برای همسرش رفع سوء تفاهم میکرد. اولین سالی بود که علی خان بعد از ازدواجش شب یلدا رو توی خونه تنها بود، چون مرضیه همچنان توی قهر بود و خونه پدرش بود. علی خان برای دلجویی 3 روز بعد از اون ویدئویی که توی اینستاگرامش پست کرده بود، صبح جمعه میره در خونه پدر زنش برای اینکه از همسرش دلجویی کنه و برش گردونه خونه. اما نه با گل و شیرینی، بلکه با یک غمه. از پشت در داد و فریاد میزد و میگفت مرضیه رو برگردونین خونه. نه کسی بهش جواب میداد، نه کسی در رو براش باز میکرد. بعد از اینکه حسابی به در خونه لگد زد و خسته شد، عصبانی تر از قبل برمیگرده خونه خودش. اما عصر دوباره برمیگرده خونه پدرزنش برای دلجویی کردن. این بار هم خبری از گل و شیرینی نیست، بلکه این بار
یک کلت دستساز توی دستشه و دیگه به در لگد نمیزنه. یه راست وقتی میرسه پشت در ورودی از دیوار خونه میگیره و میره بالا. به محض اینکه از دیوار میپره پایین با برادر زنش اسماعیل روبرو میشه. اسماعیل متولد 15 خرداد 73 بود، وبلاگ نویس بود و دیپلم کامپیوتر داشت. همیشه تو گوش خواهرش میخوند که این مرد شوهر تو زنبازه. تا زنا رو میبینه دست و دلش شروع میکنه به لرزیدن و مرد زندگی تو نیست. اما مرضیه به این حرفا بی تفاوت بوده و سعی میکرده زندگیش رو حفظ کنه. اسماعیل کاملا حق داشت، چون علی خان در نبود زنش با زنهای مختلف لایو میذاشت، براشون ساز میزد، ازشون میخواست که براش برقصن و لذت میبرد از اینکه این همه زن از سراسر دنیا، کشورهای مختلف دارن هنرش رو میبینن، ازش تعریف میکنن، بهش احترام میذارن، اما اطرافیان خودش نه. و حس میکرد هنرش به چشم اطرافیانش و زنش نمیاد. بفرمایید آقای علی خان. ببخشید یه موقع میای تو لایو نمیارم بالاها، من معذرت میخوام آقای علی. یه موقع نمیارم حلال. نه خواهش. خب بفرمایید. ببخشید این سازم خرابه، این یه خورده نیزدم واسه. در واقع میشه گفت این کار برای یک مرد متأهل که یک زن باردار داره خیلی منطقی نیست. از طرف دیگه فامیل و دوست و آشناهای اسماعیل علی خان رو فالو داشتن و تمام لایو ها و ویدیوهاش رو میدیدن و وقتی به اسماعیل میرسیدن تیکه بارونش میکردن که چه خبر از دامادتون سر و گوشش میجنبه ها. این سازو ول نمیکنه، باهاش داره مخ دافای اینستاگرامو میزنه. بالاخره حرفای اسماعیل روی خواهرش تاثیر گذاشت و مرضیه تصمیم گرفت از علی خان جدا شه. اما علی خان به خون اسماعیل تشنه بود، به خاطر اینکه اسماعیل رو باعث و بانی این دعواها و این مشکلات میدید و میگفت این زیر پای زن من نشسته تا زن منو از من جدا کنه. اسماعیل هم علی خان رو عامل بی‌آبرویی خانواده‌اش میدید، چون روستا کوچیکه و اکثر اهالی اون روستا با هم دیگه فامیلن و اینکه داماد خانواده‌تون توی لایوهاش چنین رفتاری بکنه با وجود اینکه زن داره و متأهله کاملا آبروریزیه. البته از دید اسماعیل، علی خان تا چشمش به اسماعیل میفته لحظه‌ای بهش اجازه نمیده که حرف بزنه یا باهاش درگیر بشه. بلافاصله بهش شلیک میکنه و اسماعیل روی زمین میفته. علی خان پاش رو توی خون اسماعیل میزنه و از روی جنازش رد میشه و وارد خونه پدری مرضیه میشه و بعد از اینکه وارد خونه میشه با خواهر مرضیه روبرو میشه و خیلی عجیبه که به خواهر مرضیه میگه زود وسایلتو جمع کن برو خونتون، با تو کاری ندارم. خواهر مرضیه با دیدن اسلحه توی دست علی خان متوجه میشه که به هیچ عنوان قرار نیست اتفاقات خوبی اینجا توی این خونه و برای خانواده‌اش بیفته و سراسیمه وسایلش رو جمع میکنه. وقتی داشت از خونه خارج میشد با جسد برادرش جلوی در ورودی روبرو میشه که یک گلوله توی شکمش شلیک شده، بغضش رو قورت میده و به ناچار مجبور سریع از خونه خارج شه و به سمت خونه خودشون حرکت میکنه. توی مسیر به سمت خونه خودش با پلیس تماس میگیره و گزارش قتل و درگیری میده. وقتی علی خان خواهر مرضیه رو تهدید میکرد، مادر مرضیه هم اونجا حضور داشت و با دیدن این صحنه میترسه و به سمت آشپزخونه فرار میکنه تا بتونه یک وسیله دفاعی برداره و از خودش در مقابل علی خان دفاع کنه. اما هنوز به آشپزخونه نرسیده بود که از پشت علی خان 3 گلوله به سرش، کتفش و کمرش شلیک میکنه. بعد میره سراغ مرضیه که توی اتاق خوابیده بوده. به محض ورودش به اتاق بدون اینکه لحظه‌ای فکر کنه 1 گلوله به دستش و 1 گلوله به پای راستش شلیک میکنه. مرضیه با درد شدیدی از خواب بیدار میشه. تو این حین علی خان رو میبینه که بالای سرش وایستاده. علی خان بدن زخمی همسرش رو و اجساد خانواده رو روی زمین میکشه و میاره توی سالن پذیرایی کنار هم میذاره. بعد گوشیش رو از جیبش در میاره
و طبق معمول شروع میکنه به لایو گذاشتن برای فالووراش. چند دقیقه از لایو علی خان رو توی تلگرام میذارم برای کسایی که واقعا دلش رو دارن ببینن، چون اینجا نمیشه محتوا رو کامل گذاشت. فقط بدانید ببینید چند نفر رو کشتم. قاتل غریبه نیست. 4 نفر تو این حادثه ناگوار جون خودشون از دست دادن. او همسر باردار، اینه که میبینید این زنمه. مادر و برادر همسرش رو هم به قتل رسانده. در یک شرایطی نمیتونه خشم خودش رو کنترل کنه و منجر به اقدامات این شکلی میشه. این حاصل نزاع خانوادگی. به جای اینکه اقدامی بکنیم، به جای اینکه به اصطلاح تصمیم بگیریم، سکوت کنیم، تفکر کنیم و نتیجه غلبه خشم بر آدمی است. روی گوشی فالوورهای علی خان نوتیفیکیشنی میره که علی خان لایو گذاشته و همشون خوشحال میشن، چون فکر میکردن علی خان دوباره در حال ساز زدنه یا توی یک مجلسیه یا قراره با شیرین زبونیاش ما رو سرگرم کنه و این غروب جمعهمون رو یه مقدار دلانگیزتر کنه. اما کاملا اشتباه میکردن. هیچ کدوم از این اتفاقها قرار نبود بیفته. وقتی وارد لایو میشن با صحنه‌ای مواجه میشن که فکرش هم نمی‌کردن. علی خان این بار به جای اینکه ساز توی دستش باشه، یک اسلحه توی دستشه. دوربین رو به سمت جنازه هایی که روی زمین خوابونده میچرخونه و بعد از چند دقیقه دوربین رو میچرخونه به سمت خودش و این صحنه وحشتناکه به خاطر اینکه خون عزیزانش روی صورت خودش هم پاچیده و به مخاطبینش میگه این سزای کسیه که به حرفم گوش نده. هیچ کس نمیتونه به علی خان نارو بزنه. بعد میگه به خاطر اسماعیل ببینید چند نفر رو کشتم، ناموسم از دستم رفت به خاطر این مرد. فوش میده ولی من فوشش رو نمیگم. این مرد باعث شد زندگی ما از هم بپاچه. این زیر پای زن من نشسته بود. عامل همه مشکلات زندگی ما این مرد بود که من الان کشتم. صدای ناله های مرزی بک‌گراند این فیلمه و به راحتی میتونی صداش رو بشنوی که از درد داره به خودش میپیچه و به علی خان میگه دارم میمیرم. علی خان هم در کمال خونسردی بهش میگه هممون یه روز میمیریم. دوربین رو دوباره میچرخونه به سمت اجساد و صحنه جرم رو برای فالوورهاش تشریح میکنه و میگه من به خاطر رفتار زنم برادرش رو کشتم و یه جای دیگه هم میگه من به خاطر اسماعیل زنم و بقیه رو کشتم. انقدر عصبی بوده واقعا نمیدونسته به خاطر کیو کشته. دوباره دوربین رو به سمت خودش برمیگردونه و این بار میگه من دیگه تو این دنیا کاری ندارم و میخوام خودم رو خلاص کنم. چیزی که فوق العاده برام دردناک بود این بود که مرضیه صداش به گوش میرسه. اون طرف با اینکه داره از درد به خودش میپیچه به علی خان میگه خودتو نزن. چجوری زن باردار با اون شرایط 2 گلوله توی بدنش با اون حجم از درد و خونریزی باز به فکر اینه که شوهرم اتفاقی واسش نیفته، علی خان به خودش آسیبی نزنه. بابا این مرد ضارب تو، قاتل برادر و مادرته. خیلی دلرحمی. بعد از اینکه اسلحه رو روی شقیقش گذاشت لایو یهویی قطع میشه. نمیدونیم که لایو رو خودش قطع کرده یا اینستاگرام این لایو رو بسته. نه تنها فالوورهاش با دیدن صحنه جرم به صورت لایو شوکه شده بودن، بلکه اینستاگرام رو هم سورپرایز کرده بود، چون توی این مدت سابقه نداشته کسی لایوی با چنین محتوایی منتشر کنه. بلافاصله بعد از اینکه لایو قطع میشه علی خان اون لایو رو توی پیجش پست میکنه، اما اینستاگرام اون پست رو حذف میکنه. ولی یه سری بچه زرنگ بودن که تو این حد فاصل اون پست رو ذخیره کردن و بعد به عنوان مدرک ازش استفاده شده. هیچ وقت مشخص نشد که علی خان چرا از نیت حذف کردن خودش صرف نظر کرد. شاید به خاطر قطع شدن لایو بوده. گفته خب زنده ایم دیگه، چه کاریه، فرار میکنم میرم، چه خودم میگوشم. بلافاصله بعد از قطع شدن لایوش از خونه بیرون میزنه و با ماشین شخصی خودش به سمت زادگاهش روستای میلاجرده کمیجان فرار میکنه. پلیس و اورژانس بعد از رفتن علی خان به محل میرسن و مرضیه که هنوز زنده بوده رو به بیمارستان منتقل میکنن، اما به خاطر اینکه بیمارستان امکانات کافی نداشته مجبور میشن مرضیه رو به بیمارستان ملایر منتقل کنن. دکتر برای نجات جون مادر مجبور میشه بچه رو با اینکه 6 ماهش بوده از شکم مادر خارج کنه، چون حجم زیادی خونریزی داشته. به خاطر خونریزی شدیدش موقعی که جنین رو از بدن مادر خارج میکنن جنین مرده به دنیا میاد و مرضیه بعد از 2 ساعت به خاطر اون حجم زیاد خونی که از دست داده بود، افت فشار و کاهش سطح هوشیاریش
جونش رو از دست میده. الان مقتولین علی خان به 4 نفر رسیدن. بریم سراغ علی خان که در کمال خونسردی توی راه روستای بچگیشه و با سرعت بالایی داره حرکت میکنه و توی یکی از پیچ‌های تند جاده کنترل ماشین رو از دست میده و ماشینش چپ میکنه و آسیب شدیدی میبینه. توی این حین پلیس دنبال این مرد میگشته و احتمال میدادن علی خان برای فرار به سمت زادگاهش حرکت کرده. از قضا توی جاده با ماشین علی خان برخورد میکنن که واژگون شده و علی خان رو همونجا دستگیرش میکنن. اما قبلش به بیمارستان منتقلش میکنن چون آسیب شدیدی دیده. 3 دی ماه 1402 مراسم خاکسپاری مرضیه نوزادش، برادرش و مادرش توی همون روستا برگزار میشه، در حالی که علی خان همچنان توی بیمارستان به خاطر شکستگی دستش بستریه. بعد از مرخص شدن علی خان، دادگاه توی مدت خیلی کوتاهی با توجه به شواهد و مدارکی که موجود بوده تشکیل میشه و خود دادگاه به عنوان مدعی العموم بدون درخواست قصاص از طرف بازماندگان این پرونده حکم اعدام این مرد رو صادر میکنه. شاید براتون سوال باشه که تا اینجای پرونده چرا حرفی از پسر 8 ساله مرضیه نزدیم؟ به نظرم خواهر مرضیه و پسرش خوششانس ترین افراد این پروندن، چون موقعی که علی خان وارد اون خونه میشه پسر 8 ساله مرضیه به خونه همسایه رفته بوده تا با دوستش بازی کنه. روحش هم خبر نداشته که چه اتفاقی توی خونه برای مادرش، مادر بزرگش و داییش داره میفته. بعد از اینکه خواهر مرضیه از خونه بیرون میاد و میخواسته به سمت خونه خودشون حرکت کنه، قبلش میره در خونه همسایه و خواهرزادش رو تحویل میگیره و با خودش میبره خونه. بهش میگه مامانت گفته با من بیای خونمون، بعدن میاد دنبالت و برت میداره. چرا گفتم خوش شانسه؟ به خاطر اینکه اگر این پسر 8 ساله هم توی خونه کنار مادرش اون بعد از ظهر جمعه رو خوابیده بود و نمیرفت با دوستش بازی کنه، قطعاً علی خان به این بچه هم شلیک میکرد. پسر مرضیه جز مادرش توی این دنیا واقعاً کسی رو نداشته و الان با از دست دادن مادرش به معنای واقعی یتیم شده. خالش تمام تلاشش رو میکنه تا حضانت این پسر رو به عهده بگیره و الان این براش بهترین گزینه است که کنار خالش و شوهر خالش زندگی کنه. یه عکس از این پسر بچه 8 ساله داریم که کنار داییش اسماعیل گرفته شده، اما نمیشه این عکس رو کامل گذاشت به خاطر اینکه هویت این بچه باید حفظ شه، چون در بزرگسالی ممکنه خیلی به مشکل بخوره و مردم اذیتش کنن به خاطر اون ذهنیتی که از این پرونده توی ذهنشون میمونه. بالاخره علی خان توی روز چهارشنبه 22 فروردین 1403 که مصادف شده بوده با عید فطر، حکم اعدامش اجرا میشه. دقیقاً توی اون تعطیلات عید فطری که اگر خاطرتون باشه همه مردم مسافرت بودن، روز چهارشنبهش علی خان اعدام میشه و تا روز دوشنبهش 27م جنازش رو به خانواده‌اش تحویل نمیدن و در نهایت 27 فروردین 1403 به خاک سپرده میشه. متاسفانه توی خیلی از روستاهای ایران همچنان زنها نمیتونن مستقل شن و وقتی بیوه میشن یا مطلقه میشن مردم تلاش میکنن این زنها رو به هر شکلی که شده، حتی با مردی که جای پدر بزرگشون باشه، بفرستن خونه بخت. اما مطلقه و بیوه تو این جامعه نمیخوایم. چرا؟ این زن که همون زنه و خیلی از زنهامون توی جامعه دارن 10 برابر یک مرد از خودشون مردونگی و استقلال نشون میدن. البته که لایف های اینستاگرامی علی خان هم توی این پرونده بی تاثیر نبوده. اگر مرضیه ازدواج مجدد نمی کرد قطعاً الان زنده بود و بالا سر پسر خودش بود. این بار ازتون نمیپرسم به نظرتون عامل اصلی این قتل و پرونده کی بوده، فقط دوست دارم نظر واقعیتون رو در مورد علی خان بهم بگید. اصلا این کار علی خان برای من قابل درک نیست، چون تو با زنت مشکل داری، با بچه‌ای توی شکمش، مادرش، برادرش، چی کار داری؟ برو مشکلتو با حرف زدن حل کن مرد. ممنونم که تا اینجا کنارم بودید. لایک و سابسکرایب و اون زنگوله یادتون نره. منتظر دیدن روی ماهتون توی کامنت ها هستم. حتی اگر یه استیکر کوچولو باشه و دوست نداشته باشین نظر بدین، من خوشحال میشم و به من انرژی میدید. مرسی.